عزیزان، من در این ویدیو میخوام به شما مطالبی رو بگم که همونطوری که دوستان و شاگردای ما خودشون اقرار کردن که ما ماهی یه بار بیمار میشدیم و الان بعد از این آموزش ها شده سالی یک بار. شمایی که بیننده این ویدیو هستید، شما هم اگه ماهی یه بار بیمار میشدید، خودتون و خانواده‌تون برسه به سالی یک بار و حتی کمتر. چطوری؟ با تقویت سیستم ایمنی با رعایت این دستوراتی که خدمت شما در این ویدیو عرض خواهم کرد. سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط، با هر نژاد و قومیت و مزاج و در هر کجای این کره زیبا که زیست میکنید. در این ویدیو میخوام در مورد تقویت سیستم ایمنی صحبت بکنم و اینکه بعضیا شاکی بودن که دائم در طی سال چه فصل سرد چه فصل گرم سرما میخورن، ویروس های مختلف رو بدنشون اثر میکنه و از این قضیه شکایت دارن و این رو من میخوام در این ویدیو خدمت شما بگم چطوری سیستم ایمنی بدنتون رو تقویت بکنید و چطوری خودتون رو در برابر تمام ویروس ها ایمن بکنید. با من همراه باشید. عزیزان، برای تقویت سیستم ایمنی بدن ما هم تغذیه روحیمون خیلی مهمه و هم تغذیه جسمیمون. تغذیه جسمی ما یک سری غذاهایی هست که باعث تقویت سیستم ایمنی میشن، یک سری هم هستن سیستم ایمنی رو به شدت سرکوب میکنن. اینو در انتهای ویدیو خدمت شما میگم. در ابتدا تقویت روحیه رو خدمت شما عرض میکنم که چطوری روحیه ما روی سیستم ایمنی تأثیر گذاره. عزیزان، علم اثبات کرده که روحیه برای تقویت سیستم ایمنی قوی ترین عامل و مؤثرترین عامل هست. در درجه اول تقویت روحیه باعث تقویت سیستم ایمنی میشه. حتما شاهد بودید وقتی که یک شوک عصبی هست، یک مقدار گرفتاری های ذهنی افزایش پیدا میکنه، استرس ها افزایش پیدا میکنه و این باعث بیماری های مختلف در ما میتونه بشه. به خاطر همین میبینید در فصل امتحانات یا بعد از امتحانات بچه‌ها دچار سرماخوردگی و دچار عفونت میشن، یا بزرگترها بعد از اینکه یک کار پر استرس رو دارن میبینید که دچار خمودگی و افت انرژی و کسالت‌های مختلف میشن. بنابراین تقویت سیستم ایمنی با تقویت روحیه رو هم حتما بدونید که رفتن به طبیعت خودش گام اول هست. همین صدای پرنده هایی که الان میشنوید که البته در قفس هم نیستن ولی اینجا مهمان خونه ما هستن و اومدن اینجا و دارن برای ما میخونن، این خودش یکی از اون صداهای بسیار مفرح برای روحیه ما هست. بنابراین اگر ما به طبیعت بریم، برنامه مرتب داشته باشیم، عزیزان ما در این زندگی های شهری نباید خودمون رو حبس بکنیم و بایستی برای سلامتی خودمون، برای روحیه خودمون وقت بذاریم. حداقل هفته یک بار به طبیعت رفتن بسیار کمک میکنه به افزایش سیستم ایمنی. و در طبیعت هم که میریم سعی بکنیم که اصول ایمنی طبیعت رو رعایت بکنیم، سعی کنیم با طبیعت همراه باشیم و از طبیعت استفاده بکنیم و از صدای طبیعت، از آرامشی که اونجا هست و از انرژی هایی که در طبیعت هست استفاده بکنیم. اگه کوه میرید، اگر کنار ساحل میرید، اگر روی چمن ها میرید، سعی کنید که بدنتون لمس بکنه عناصر طبیعی رو. این تخلیه انرژی های منفی باعث تقویت سیستم ایمنی میشه. با پاهاتون کفشو در بیارید، کف پاتون رو بذارید روی چمن ها، روی ماسه، روی سنگ، توی آب، توی رودخانه، هر جایی که براتون امکانش هست برید و این باعث دفع انرژی های منفی و باعث تقویت سیستم ایمنی و افزایش تیتر آنتیبادی ها در بدن میشه. وقتی طبیعت میرین عزیزان، طبیعت رو دوست داشته باشیم. با طبیعت، با درخت، با کوه، با هر عناصر طبیعت سعی کنیم ارتباط دوستانه داشته باشیم. بی قید و شرط طبیعت ما رو دوست داره. ما چه بهش توجه بکنیم چه توجه نکنیم، اون محبت خودش رو از ما دریغ نمیکنه. ما هم به طبیعت با محبت رفتار بکنیم و این باعث میشه که انرژی که ما دریافت میکنیم تصاعدی افزایش پیدا میکنه و این روحیه خیلی فرق داره با زمانی که ما بریم تو طبیعت اونجا رو کثیف بکنیم یا اینکه مواد بریزیم تو طبیعت که قابل بازیافت نباشه. عزیزانی که دائما خودخوری میکنن، غم دارن، غصه دارن، فرکانسشون میاد پایین، کسانی که میترسن، نگرانن، سیستم ایمنی ضعیف میشه، از چی نگران هستید؟ از خودتون پرسیدید از چی نگران هستید؟ نگرانی ها رو بنویسیم. بعضی ها از ترس مرگ خودکشی میکنن، در واقع خودکشی روحی،
ما یک بار قراره بمیریم، همه آدمایی که اومدیم یک بار قراره بمیریم، هیچ ترسی هم نداره. سعی کنیم از تکنیک‌های آرامش ذهن استفاده بکنیم برای اینکه نشاط و انگیزمون همیشه بالا باشه. علت اصلی این که ما دچار غم میشیم، دچار غصه میشیم، دچار نگرانی میشیم، به خاطر اینه که ما در حال نمیتونیم زندگی بکنیم. اگر دقت بکنید میبینید تمام افکار ما در گذشته سیر میکنه. قصه های گذشته رو داریم، نگرانی های آینده رو داریم و مرور خاطرات تلخ و شیرین گذشته. هیچ دلیلی نداره گذشته و آینده هم هنوز نیومده. چه دلیل داره من لحظه شیرین الانی که اینجا نشستم رو تلخ بکنم به دلیل اینکه در آینده میخواد چه اتفاقی بیفته، به دلیل اینکه گذشته و دیروزهای من چی بوده. این رو بایستی مدیریت بکنم. مهمترین اصل برای رسیدن به آرامش و تقویت سیستم ایمنی مدیریت ذهن هست. اصلا اجازه ندید ذهنتون بره تو گذشته. خودتون رو بیارین و دائم بگین من الان تو چه وضعیتی هستم. الان رو شکر بکنید از خالق خودتون، از اون هوشمندی عالم هستی، از اون دستی که شما رو تا اینجا آورده و همون دست شما رو تا ابدیت خواهد برد. ما اصلا از بین رفتنی نیستیم. عزیزانی که میترسن از مرگ، اینو خدمتشون بگم، ما از بین رفتنی نیستیم. ما از شکلی به شکل دیگه تغییر میکنیم و به هیچ عنوان از بین نمیریم. بنابراین تا الان هم که هر مرحله بهتر از مرحله قبل شده، از این به بعد هم حتما بهتر خواهد شد. همین تفکر رو سعی بکنید مرور بکنید تا به یک آرامش و ثباتی برسید و این باعث بشه که سیستم ایمنی شما قوی بشه و تون سرما نخورید، ویروس ها روی شما اثر نکنن. خب مورد بعد برای تقویت سیستم ایمنی عزیزان شادی و نشاط هست. حتما ما بایستی روزانه بخندیم و بخندانیم. هر دو عامل برای ما خوبه، برای دیگران هم خوبه. سعی بکنید بزرگتران رو بخندونید. واقعا جاش خالی هست توی زندگی های ما. واقعا الان خصوصا در ایران که این همه استرس، این همه فشارهای عصبی هست، به نظر من، به اعتقاد من، کسی که مردم رو میخندونه بهترین کار دنیا رو داره میکنه. کسی که به مردم نشاط میده، روحیه میده، انرژی میده، مردم رو میخندونه، این کارش بسیار با ارزش هست و اینها رو به هر شکلی که میتونیم سعی بکنیم ایجاد بکنیم. کمپین های شادی ایجاد بکنیم، روش هایی رو مهندسی بکنیم برای که جامعه شاد بشن. ما کاری به مسئولین و سیاست های اونها نداریم. خودمون سعی بکنیم روش هایی رو مهندسی بکنیم برای ایجاد نشاط در خانواده هامون، در فامیلمون و معمولا این افراد دوست داشتنی هستن. روزانه 5 دقیقه خندیدن عزیزان اینقدر سیستم ایمنی رو قوی میکنه که اجازه غلبه میکروب ها و ویروس ها به بدن رو نخواهد داد. برای تقویت سیستم ایمنی عزیزان شنیدن صوت های آرام بخش، شنیدن صدای کسی که شما اونو دوست دارید بسیار اثرگذاره. به خاطر همین میگن که مادران با بچه‌ها صحبت بکنن، حتی موقع بیماری. وقتی که صدای مادر، صدای اون عزیزی که شما دوستش دارید میشنوید، این روحیه شما رو تقویت میکنه و سیستم ایمنی رو به یک باره ارتقا میده. بنابراین این هم خیلی در جریان باشید که صوت‌های خوب و مفرح و انرژی بخش برای تقویت سیستم ایمنی بسیار مهمه. ما سربازهای بسیار زیادی عزیزان در بدن ما هستن: لنفوسیت‌ها، مونوسیت‌ها، سلول‌های گلبوله‌های سفید، اوزینوفیل‌ها، بازوفیل‌ها و انواع سلول‌هایی که در بدن ما هستن به عنوان سیستم ایمنی ما هستن که این سیستم ایمنی ما هم بدن رو در برابر سلول‌های سرطانی محافظت میکنه، در برابر ویروس‌ها محافظت میکنه و تکثیر این سلول‌های ایمنی ما به شدت وابسته است به دستوری که مغز میده چه زمانی اینها رو تکثیر بکنه و زمانی که ما حالمون خوب باشه پیام تکثیر اونها صادر میشه. زمانی که روحیه داشته باشیم، نشاط داشته باشیم، زمانی که ما دچار افسردگی بشیم، دچار غم و غصه بشیم، مغز هم گویا پیام تکثیر این سلول ها رو کمتر میده و سیستم ایمنی ضعیف میشه. البته بحث‌های بسیار تخصصی دو آنتیبادی ها، تو بحث سایتوکاین ها اینا هست که نمیخوام ورود بکنم. همینقدر بدونید که تقویت سیستم ایمنی با افکار ما، با آنچه ما میشنویم، با آنچه ما میبینیم، صحنه‌های خوب، صحنه‌های طبیعی یا صحنه‌هایی که در واقع توش
جنگ و خونریزی و تصادفات و اینها هست، جراحات و اینها، آنچه که در گوشی ها الان بچه ها میبینند خیلی وقت ممکنه باعث همین عامل، باعث ضعف سیستم ایمنی و بیمار شدن های مداوم بچه ها باشه. بنابراین سعی بکنید که اینها رو مدیریت بفرمایید که سیستم ایمنی تقویت بشه. سیستم ایمنی ما دقیقاً مثل آمپری میمونه که شما آمپر ماشینتون رو که نگاه میکنید، وقتی که در واقع باک بنزینتون پر هست، این مسافت زیادی شما رو میبره و وقتی که بنزین شما یعنی انرژی شما افت میکنه، اینقدر افت میکنه که وقتی که تموم بشه ماشین متوقف میشه. و در واقع ما هم بایستی این آمپر رو همیشه بالا و فول نگه داریم، زمانی که روحیه‌مون خوب باشه، تغذیه‌مون خوب باشه، تغذیه بینایی، بویایی، شنوایی و تغذیه افکار. حالا بریم سراغ تغذیه مادی. چی بخوریم تا سیستم ایمنی ما قوی بشه؟ عزیزان، اولین عاملی که برای تقویت سیستم ایمنی مهم هست اینه که ما گوارش خوبی داشته باشیم، یعنی یبوست نداشته باشیم. کسانی که یبوست دارن سیستم ایمنیشون ضعیف میشه، تون سرما میخورن، بیماریهای ویروسی میگیرن. بنابراین ویدیو یبوست رو ببینید، خیلی مهمه. یبوست رو رفع بفرمایید، چون وقتی یبوست دارید بخش زیادی از انرژی سیستم ایمنی صرف روده و گوارش میشن. 2. پرخوری نکنیم. یه ذره مونده به اینکه سیر بشیم دست از غذا بکشیم، این سیستم ایمنی رو تقویت میکنه. 3. مصرف آب به اندازه کافی، خصوصا موقعی که شروع بیماری هست. مصرف آب فاتر، آب جوش نیمگرم بسیار مهم هست. در ویدیوی آب نگاه بکنید. کسانی که آب یخ میخورن در واقع سیستم ایمنیشون رو تضعیف میکنن. نوشیدن آب به اندازه کافی، به اندازه‌ای که بدن نیاز داره، باعث تقویت سیستم ایمنی میشه. مورد بعد مصرف عسل هست. عسل رو خیلی سخت نگیرید که بگید حالا طبیعیش که نیست. عسل حتی اگر 30% هم طبیعی باشه عزیزان، اثر خوبی داره روی سیستم ایمنی. و حتی به زنبور اگه شکر هم بدن، اون شکر وارد گوارش زنبور میشه و با آنزیم‌های گوارشش مخلوط میشه و آنچه که خارج میشه دیگه شکر نیست، دیگه ماده غذایی در متفاوت و مفیدی هست. بله، اگر 100% طبیعی باشه، از شهد گلها و گیاهان کوهی باشه چه بهتر، ولی خیلی سخت نگیرین، روزی 1 قاشق عسل رو حداقل مصرف بفرمایید. مورد بعد، برای تقویت سیستم ایمنی خودتون عزیزان سعی بکنید از میوه‌جات فصل استفاده بکنید. در هر فصل اون میوه‌جات و سبزیجات اون فصل رو استفاده بفرمایید. مثلا در فصل بهار یک سری سبزیجات کوهی هست، یک سری نوشیدنی‌های دمنوش‌های هست، مثل چای کوهی، کاکوتی، گیاهانی که در کوهستان‌ها میرویند. اینها برای سیستم ایمنی بسیار بسیار عالی هست. اینها رو به عنوان نوشیدنی استفاده بکنید. مورد بعد، برای تقویت سیستم ایمنی سردیجات رو زیاد نخورید. کسانی که خیلی بیش از اندازه ماست میخورن سیستم ایمنیشون ضعیف میشه. کسانی که خیلی ترشی و برنج سفید و ماکارونی و گوشت سفید زیاد مصرف میکنن سیستم ایمنی تضعیف میشه. و بالعکس مصرف مواد غذایی گرمی بخش از آن تقویت کننده سیستم ایمنی هست، مثل فلفل. انواع فلفل ها رو در برنامه غذایی خودتون داشته باشید، کمک میکنه به کم کردن آسیب های ویروسی و باکتریایی و انواع بیماری هایی که در اثر تضعیف سیستم ایمنی میشه. بنابراین مصرف فلفل، مصرف خرما به صورت هر روز. عزیزان، اگر خرما نخورید مطمئن باشید انرژی شما کم خواهد شد. مطمئن باشید هیچ چیزی در مواد غذایی کار خرما رو نمیتونه انجام بده. خرما بایستی هر روز استفاده بشه، خصوصا برای خانم ها، خصوصا برای افراد بالای 50 سال. خرما استفاده بفرمایید، نگید قند داره و خرما خشک بخورید. کسانی که دیابت دارن، کسانی که دیابت ندارن، انواع خرماها رو مصرف بکنید. مورد بعد، برای تقویت سیستم ایمنی شما استفاده از ویتامین C هست. آنچه ویتامین C رو به بدن شما برسونه. مرکبات، لیمو ترش فوق العاده هست. عزیزان حتما اینو در برنامه خودتون داشته باشید. ویتامین C ویتامینی هست که روزانه باید مصرف بشه. سرچ بفرمایید، منابعش زیاد هست و استفاده بکنید. مورد بعد، برای تقویت سیستم ایمنی میخک هست. میخک گیاهی بسیار ارزان، بسیار در دسترس و اینو به عنوان یک دوست، یک در واقع رفیق بهش نگاه بکنید و تو غذا بندازید چند تا دونه، تو برنج بندازید چند تا دونه، توی
نوشیدنی هاتون، دمنوش هاتون بندازید، بسیار عالی هست. مورد بعد عزیزان برای تقویت سیستم ایمنی استفاده از سیب هست. کسانی که روزی یه عدد سیب میخورن اینها به مراتب کمتر دچار بیماری میشن. با این همه هزینه ها، این همه گرفتاری ها، سعی بکنید پیشگیری بکنید که پیشگیری بهتر از درمان است. بنابراین مصرف سیب به صورت روزانه بسیار عالی هست. استفاده از انواع غذاهای زنده، غذاهای مثل جوانه ها، جوانه گندم، جوانه ماش، عدس، جوانه یونجه، مصرف کاهو، کلم، سبز برگ ها رو در رژیم های غذاییتون داشته باشید. اینها کمک میکنه به تقویت سیستم ایمنی. و آنچه که سیستم ایمنی شما رو از بین میبره شکر و فراورده های شکر هست. سیستم ایمنی رو علم اثبات کرده زمانی که شما شکر مصرف میکنید، قند و شکر مصرف میکنید، این به مدت حدود 45 دقیقه سیستم ایمنی رو واقعا از کار میندازه و بسیار کاراییشو کم میکنه. بنابراین قند و شکر رو به حداقل برسونید. اگر میخواین استفاده کنید از قندهای طبیعی که در ویدیوی قندها من اشاره کردم چه قندهایی رو جایگزین بفرمایید، اونو ببینید حتما. برای تقویت سیستم ایمنی عزیزان حتما ویدیوی ممنوعات ما رو ببینید. اون غذاهای ممنوعه باعث ضعف بدن، باعث تضعیف بدن میشه. و کلاس های آموزشی که داشتم عزیزان خیلی ها اومدن و تشکر کردن، گفتن ما با رعایت این دستورالعمل ها قبلا ماهی یه بار به پزشک مراجعه میکردیم، الان سالی یه بار شده. چرا؟ چون سیستم ایمنی تقویت شده. عزیزان مطالبی که خدمت شما عرض میشه در سایت دکتر گرین لایف میتونید مقالات علمیش رو ببینید و اونجا محصولات ارگانیک و سالم رو به سر تا سر دنیا ارسال میکنن و همه کشورها میتونید استفاده بفرمایید، سفارش بدید و از مشاورین ما هم در اون سایت میتونید به صورت رایگان استفاده بکنید. شاد و پیروز و سالم باشید. خدا نگهدار.